معرفی شدی اما صحبت Jay. Jay. جایی قهوه نسکافه جایی آنه بیا ظرف غذا بیا فریزری مصرف داری بیا خیلی چیزا خوشمزه است. ولا بیا ولا برای جنبای مانتوی بهاری توانید مانتو گوش ترانه مانتو ترانه برای جنبای 65,000 تومان بیا راجع اینو اثر کاره اینو چند داری
ویژه داریم خانم بیایید داخل قیمت ها رو ببینید. خانم بفرمایید داخل مغازه هر شد. نمیتونیم این همین اباقالی هم بگیر بیسته بین خیلی تمیزه مثل اون خیلی تمیزه هم چیزی هم نایدم الان پایین چای نسکافه دار چای نسکافه نه نه
عزیزم ببخشید ورودی بازار کدوم سمته؟ ورودی بازار اینجا جلوتر. اون همگاش هم قبول نگیم